به نام خداوند بخشنده مهربان، سلام عرض می‌کنم خدمت شما عزیزان دلم. امیدوارم حالتون خوب باشه و از زندگی زیباتونم لذت ببرید. بیت کوین در آبان ماه بدترین عملکرد رو در بین تمام دارایی‌ها داشته، اما به ما هیچ ارتباطی نداره چون این لایو مربوط به نحوه محاسبه و تحلیل شرکت‌های سرمایه‌گذاریه. یه سری از عزیزانی که در بازار رمزارزها مشغول به فعالیت هستن گهگاه اعتماد به نفس کاذب بهشون دست میده، راجع به بازار بورس اظهار نظر میکنن. ما هم دوست داریم اول این لایو یه مقدار این بچه‌ها رو یه ذره اذیت بکنیم، اونا هم شروع کنن اذیت کردن ما، چون که همه چی عالیه، هم هوا عالیه، هم گاز عالیه، هم میزان مصرف آب و اینا همه چی معرکه است. بیافتیم همدیگه رو اذیت کردن که از زندگیمون بالاخره یه تنوعی بشه. ثبات و سکون خیلی زیادی هم خوب نیستش. این لایو خیلی تخصصیه، خیلی حرفه‌ایه. تا به امروز همچین لایو آموزشی رو در باب بررسی شرکت‌های سرمایه‌گذاری و هولدینگ‌ها شما ندیدید و به زودی نخواهید هم دید. بنابراین قدر این آموزش رو بدونید و خیلی با دقت بهش توجه بکنید. ما می‌خوایم مثال‌های آموزشی بزنیم. تمام تحلیلایی که انجام میدیم اطلاعات مربوط به گذشته است، بنابراین ملاک تصمیم گیری نیست و صرفاً جنبه آموزشی داره. اما آموزش ارزشمندیه. زمانی که میخوای یه شرکت هولدینگ و یه شرکت سرمایه‌گذاری رو که سهام سایر شرکت‌ها رو داره تحلیل بکنی، آن چیزی که بنده به شما میگم گوش بدید موفق میشید. یک، NAV را محاسبه بفرمایید. بنویس. تو این لایو یه دفتر کاغذ نیاز داری چون خیلی باید بنویسی. NAV را محاسبه بفرمایید. NAV یعنی چی؟ Net Asset Value، یعنی خالص ارزش روز دارایی‌ها. یعنی دارایی‌ها منهای بدهی میشه حقوق صاحبان سهام، اون حقوق صاحبان سهام میشه NAV. اما حقوق صاحبان سهامی که در گزارشات مالی شرکت‌ها منتشر میشود به روز نیست. حقوق صاحبان سهامی که من فیلتر شکرم روشن کردم چون ما تلگرام داره اذیت میکنه، تو سایت کدال نمیتونم بدم. حقوق صاحبان سهامی که تو گزارش مالی هست به روز نیست، باید به روز بشه. در خصوص به روز کردنش جانب احتیاط رو پیشه بکنید. فقط سبد بورسیش رو به ارزش روز حساب بکنید، منهای بهای تمام شده بکنید، به حقوق صاحبان سهام اضافه بکنید. پس NAV Net Asset Value خالص ارزش روز دارایی است. حقوق صاحبان سهام رو به اضافه ارزش روز سبد بورسی منهای بهای تمام شده سبد بورسی بکنید، NAV رو به دست بیارید. همین دیگه. به سایر طبقات دارایی دست نزنید، به نفعتونه. الان مثلا یه شرکتی ما داریم، شرکت سرمایه‌گذاری گوهران، سال مالی 39، ارزش بازارش به تاریخ تحلیل این بوده، حقوق صاحبان سهام 2900 میلیارد تومانه، بهای تمام شده سبدش 2200 میلیارد، ارزش روز سبدش 4530 میلیارد. ما میایم تمام هولدینگ‌ها رو، عمده سبد دارایی‌هاشون رو در قالب یه فایل اکسل تهیه می‌کنیم. مثلا این الان تقریبا 62% سبدش این 13 تا سهمو داره. عمده سبد دستمون میاد چی به چیه کی به کیه. بعد همشو داریم، ارزش روز دارایی 4532 میلیارد تومان، از اونجا حساب می‌کنیم. بعد میایم چیکار میکنیم؟ ارزش روز سبد رو به حقوق صاحبان سهام اضافه میکنیم، بهای تمام شده ازش کم میکنیم، NAV به دست میاد. الان ببین NAV گوهران 5200 میلیارد تومانه. اینو که حساب کردی، ملاک محاسباتیت 80% NAV باشه، نه خود NAV. چرا؟ معمولا تو شرکت‌های سرمایه‌گذاری و هولدینگ‌ها درصد قابل توجهی از سهام شرکت رو دارند و این درصد قابل توجهی از سهام شرکت رو داشتن منوط به این میشه که شما 25% به صورت عرف بازار بورس ما گرونتر بخرید سهامو. اگر به آگهی‌های مزایده سهام یا مناقصاتش توجه بکنید که مثلا معامله بلوکی میخواد صورت بگیره که اون آگهیات تو سایت فربورس منتشر میشه، معمولا تفاوت قیمتی که داره 25% نسبت ارزش بازارش بالاتره. توی ایران ما عرف بدی هم نیست، عرف درستیه. میگه آقا طرف وقتی میخواد سیت داشته باشه، سیت یعنی صندلی یعنی هیئت مدیره، صندلی جای دیگه به درد نمیخوره، توجه داشته باشه. باید 25% سهامشو گرونتر بخره. ما میایم اینجا 20% رسما ازش میندازیم که اون 25% رو حذفش بکنیم که محافظه کاری تو تحلیل رو زیاد بکنیم. مثلا اگر سهام شرکتی 80 تومانه، 25% بیشتر بشه میشه 100 تومن، ما 20% میندازیم که بشه 80 تومن دوباره. برای همین 80% NAV ملاکه. NAV چه شکلی حساب میشد؟
حقوق صاحبان سهام به اضافه ارزش روز سبد منهای بهای تمام شده. این میشد NAV. حالا NAV رو که حساب کردی 80% ملاکت باشه. 5200 میلیارد تومان 4200 میلیاردش ملاک باشه. حالا راه تو دور دل من چه صبوره، ارزش بازار رو تقسیم بر 80% NAVش میکنی شده 165%. این اگر باشه 60-70% نسبت خوبیه. وقتی بالای 100% یعنی 65% نسبت به 80% NAVش داره گرون معامله میشه. یا این واقعا گرونه یا سبد غیر بورسی دارد که این الان نداره، 2 میلیارد سبد غیر بورسی که اون رو بازار اومده ارزش گذاری کرده. حالا اینو نگاه میکنیم ما. نکته بعدی که باید بهش توجه بکنیم مطالبات به دارایی است. یعنی این هلدینگ یا شرکت سرمایه گذاری چقدر طلب داره از شرکت زی مجموعش؟ 11%. خیلی خوبه. هر چقدر این نسبت کمتر باشه بهتره. درصد تقسیم سود 91%. هر چقدر بیشتر باشه بهتره. رشد تقسیم سود 15%. این باید بالای تورم باشه. پس این شرکت سرمایه گذاری از نظر اینکه نسبت به 80% ناوش گرون داره معامله میشه فعلا جذابیت نداره، اما سبدش سبد خوبیه. فارس، فامیلی، وقدیر، شبدیز، تیپیکو، پارسان، فزر، شبنا، نوری، وهور، تاسکو، کگوار، بفش سبد سهامش رو تشکیل دادن. عمده سبد سهامش هم فارس و فامیلیه. خب میایم مثال آموزشی بعدی. و پترو چی داره؟ شکربن، وساخ، شدوس، پسند. شکربن چی داره؟ دوباره شدوس و پسند داره. پس و پترو هلدینگ بالادستی شکربن هلدینگ بالادستی شدوس و پسنده. پس و پترو در کنار شکربن وساخ رو هم داره. یک هلدینگ سرمایه گذاریه که در صنعت دوده و صنعت ساختمان سرمایه گذاری کرده. نسبت به NAVش که هیچی، 80% NAVش 228%. یعنی 128% نسبت به 80% ناوش این بالاتره. مطالبات به دارایی 50%، عدد بالایی، تقسیم سودش ولی بالاست. رشد تقسیم سود هم نداشته. سبد غیر بورسیش هم 168. سبد غیر بورسی فقط به شما دید میده. شما به میزان بهای تمام شده تو محاسبات حساب کردیم. این سبد سرمایه گذاری و پترو و 80% 228%. حالا دو تا مثال دیدی گرون بود. وقتی خیلی مثالا رو ببینی میفهمی تمام بازار رو 80% NAV داره بحث میکنه. اصلا اینکه بیا NAV رو حساب کن تمام دارایی‌ها رو بروز کن، این میشه خوشبینی افراطی. بازار رو همین مدل داره میره جلو. حالا بذارید مثال زیاد بزنم کیف بکنید. نماد شهر، یه شرکت سرمایه گذاری، عمده سبدش خبرناست، برنا باتریه، همین که تازه از اولیه شدیم. منم باتری ماشینم عوض کردم و همین انداختم فروش این میره بالا، بورسی باشه. شما بورس بازار خدمات میخواید بگید یا کالا میخواید بگید، از بورسی استفاده کنید، به نفعتون باشه، به نفع شرکت‌ها و سهامداران هم هست. خبرنا، کالا، فامیلی، تیپیکو، خدیزل، شبنا، تاپیکو، فباهنر، سخوس، شرانول، شبدیس، پست بانک، دکپسول، پارسان، تاسکو، سپاه. سبد خوبیه. این 16 تا سهم تقریبا 73% سبد سهامش رو تشکیل میدن. سبد خوبیه. NAV 8400 میلیارد، 80% 6700 میلیارد، نسبت به 80% 26% گرونه. مطالبات به داراییاش کمه، تقسیم سودش هم کمه. این بده، تقسیم سود کم بده. و 40% رشدش 4500 میلیارد سبد غیر بورسی داشت. این که یه مقدار نسبت سبد بورسیش گرونه، معمولا تو هلدینگ های شرکت سرمایه گذاری کوچیک که سبد سرمایه گذاری غیر بورسی قابل توجه دارن طبیعیه. یعنی این همیشه پی به 80% نویش 120-130%. چون دو تا ویژگی داره، یکی این که کوچیکه، یکی این که سبد غیر بورسی قابل توجه هم داره که حالا بری تو کدا سبد غیر بورسیش هم میتونی متوجه بشی، ولی ما فقط سبد بورسی رو اینجا بروز میکنیم. شرکت بعدی و صنعته، یه شرکت سرمایه گذاری، اینم پی به 80% نویش 124%، سبدش گرونه ولی طلب نداره، تقسیم سودش ولی کمه، افت تقسیم سود هم داشته، غیر بورسی 700 میلیارد تومان. سبد و صنعت چیه؟ بانک خاورمیانه داره، فامیلی داره، تاسیکو، وقدیر، سیتا و سبحان، شبریز و تجارت و مهان و نوین، سبا، کالا و بدک نیست، 63% سبدش این سرماست. هولدینگ ها و شرکت های سرمایه گذاری در حد 2-3 تا تو سبد شما کار خیلی خوبیه. ریسک سبد شما رو کم میکنه و یه کار حرفه‌ای اصولی چیدمان سبده. حالا وقتی خیلی از این هولدینگ ها و شرکت های سرمایه گذاری رو ما بررسی بکنیم، هی مثال برای شما بیاریم، خودتون متوجه میشید اینا خودشون میرن هولدینگ های دیگر و شرکت های سرمایه گذاری دیگر رو میگیرن. الان ببین اینجا شما تاسیکو و قدیر رو داری میبینی،
خودش 2 تا رفته هلدینگ دیگر رو هم سرمایه گذاری کرده، شرکت گروه داروساپان هم سرمایه گذاری کرده و با اینکه خود شرکت سرمایه گذاریه ولی رفته 2 تا از شرکت های سرمایه گذاری بزرگ رو سرمایه گذاری کرده. شما هم این کار بکنی عاقلانه است، نه. حالا این وسنت پس گرون بود، تقسیم سودش کم بود، خط میخوره. برای ما ویژگی مثبت هلدینگ ها در زمانی ایجاد میشه که یک، پی به 80% NAV-شون 60-70% باشه، یا 50% که گل طلایی، یعنی نصف سبدش داره ارزش گذاری میشه مفته. 2، مطالبات به دارایی‌ها زیر 20%، زیر 15% باشه که کیفیت سودش بالا باشه، سود سهامی که طلب داره واقعا وصول کرده باشه. 3، درصد تقسیم سود دیویدندش بالای 90% باشه، بالای 70% باشه، 80% باشه، سود نقدی محور قلمداد بشه. 4، عمده درآمد عملیاتیش درآمد سود سهام باشه، یعنی کیفیت سود شرکت سرمایه گذاری منوط به وضعیت بازار نباشه، منوط به سود شرکت‌های ذی‌مجموعه‌اش باشه، که این نکته خیلی ریزیه که تو تحلیل‌های ما به ظاهر دیده نمیشه، باطنش مشخصه. 5، سبد سهام خوبی داشته باشه، یعنی شرکت‌هایی که داره سبد سهامش خیلی سبد سهام خوبی باشه. حالا ما الان میایم هلدینگ تاسیکو رو بررسی بکنیم. این یکی از شرکت‌های ذی‌مجموعه تامین اجتماعیه، 60 مالک تاسیکوه. تاسیکو چی داره؟ فامیلی فواونر، 2 تا از بزرگای مس کشورمون رو داره. فولاد و معادن، زنجیره ارزش فولاد رو داره. و معادن چی داره؟ میبینید تحلیلشو. فامیلی، کگوهر، کنور، کچاد، کگل. و معادن هلدینگ تخصصی سنگ آهن تو کشور عزیزمونه. خودش هم فامیلی داره، عمده سبدش اصلا فامیلیه. پس من گیر کردم اینترنت دالیه. تاسیکو سبد سرمایه گذاری داره تو صنعت مس و فولاد. مسش خوب بوده، فولادش آندرولیو بوده، خیلی زیر ارزشه. هم از اون که گل کشاد که گوهر کنور بگیر تا برو تا تای زنجیره. این الان این 2 تا سهمش زیر ارزشه، این 2 تا سهمش عملکرد مالیشون خوب نبوده، ولی مس و بازار جهانی خوب بوده، عملکرد سهامشون بد نبوده. این 2 تا نشون میده که شرکتیه که پرپتانسیله. دیگه چی داره؟ شاملا یکی از برترین نسبت‌ها رو تو صنعت خودش داره. کخا یکی از برترین نسبت‌ها رو تو صنعت خودش داره. کپچیر یکی از برترین شرکت هاست. یعنی شما مثلا از زمان ریسک نظامی تا به امروز، از 2 تیر ماه تا به امروز، اگر بخوای 10 تا شرکت پیدا کنی بالای 100% بازدهی داشته، یکیش کپچیره. زد جزء شرکت‌های تاپ بازارن این رزقله هاش، که زغال وقتی جابجا شد دیگه سهم جالبی نشد. که لوند این نمادش خیلی قشنگه. حالا من نمیدونم شما چه شکلی اینو میخونید، من دوست دارم این شکلی بخونم. این سهام هم جزء سهامای خوبه تو صنعت کاشیه. و هلدینگ تاسیکو سبدش سبد دوست داشتنیه، ولی عمده سبد همین 4 تاست. چون اینا دیگه کوچیکن دیگه، نقش خیلی خاصی رو سبد نمیتونه بازی کنه. چرا؟ چون خود تاسیکو مثلا تو این تحلیل ما در این تاریخ 65,000 میلیارد تومان بوده. خب مثلا کپشیر 2700 میلیارد تومان، یعنی 100% هم بخواد رشد کنه که تکون نمیتونه بده، که داستان فیل و فنجونه. پس اون عمده سبد خیلی حائز اهمیته. ما اینجا داریم دید میدیم به عزیزان، میگیم آقا بدونید سهامدار این شرکت هست، ولی تاسیکو رو این 4 تای اولی دارن تکون میدن، مخصوصا فامیلی. حالا تاسیکو حقوق صاحبان سهامش 10,000 میلیارد، بهای تموم شده این سبد 10,000 میلیارد تومان، 8,000 میلیارد تومانه. ارزش روز سبد 100,000 میلیارد تومانه. نکته بعدی، چقدر ارزش روز سبد سرمایه گذاری نسبت به بهای تمام شده زیاده؟ اگر خیلی زیاده، این 2 تا نکته داره. یا اینکه شرکت سرمایه گذاری غیر فعال داره، اکتیو نیست، پسیوه. پسیو یعنی چی؟ یعنی که فعال نیست، هی نمیخره بفروشه بهای تمام شده به روز بشه. 2 نشون میده سبد خوبیه که رشد خیلی خوبی کرده، 10 برابر رشد سرمایه‌ای داشته. خود 10 برابر رشد سرمایه ویژگی خیلی خوبه، یعنی تفاوت ارزش روز سبد با بهای تمام شده. شما خودت الان میری سبدتو نگاه میکنی، سودت مشخصه دیگه. اینجا هم باید اینو نگاه بکنی یه شرکت سرمایه گذاری یا هلدینگ چیکار کرده. تاسیکو میزان ارزش روز سبدش 100,000 میلیارده، بهای تمام شده 8,000 میلیارده، بالای 10 برابر رشد کرده. خب این خیلی خوبه.
NAV 100,000 میلیارده، 80 درصدش 80,000 میلیارده، پی به 80 درصد NAV 80 درصده. خب این زیر 100 درصد، هر چی این بیاد رو 50 درصد جذابیتشو بیشتر میکنه. مطالبات به دارایی 42 درصده، این یه مقدار از استاندارد ما بالاست، تقسیم سود بالایی داره، این هم خوبه. رشد تقسیم سود 16 درصد. حالا 7400 میلیارد تومان تقسیم بر ارزش بازار، این میشه پی به دی. این هم خیلی مهمه. ببین پی به دی هم خیلی مهمه، یا دی به پی فرقی نمیکنه. یعنی من میگم 7500 میلیارد تقسیمش از 5000 میلیارد تومان 12 درصد. بازه سرمایه گذاری شما تو سال اول با دید گرفتن سود سهامه. نسبت تو هولدینگ ها نسبت خوبیه، توی سهام نسبت خوبی نیستش. شما تو شرکت ها بالای 20 درصد 25 درصد هم پیدا میکنی. تو هولدینگ ها که عمدتاً سود نقدی محور نیستند نسبت خوبی هستش. سبد غیر بورسی هم 2270 میلیارد تومان داره که این سبد غیر بورسی دو تا شرکت خوب داره، طلای تفتان، طلای کردستان رقیب فضا میشن، بعداً بورسی میشن. پس سبد غیر بورسیش در زمینه طلا و نقره است، سبد بورسیش مس و فولاده. پس یه هولدینگ سرمایه گذاری در زمینه طلا، نقره، مس، فولاده، زی مجموعه شساس و یکی از شرکت‌های هولدینگ‌های سرمایه‌گذاری خوب ماست. زمانی که در گذشته ما صندوق‌های بخشی رو و سبدگردان‌ها رو اینقدر نداشتیم، وقتی افراد می‌خواستن وارد بازار بورس بشن و آموزش نمی‌دیدن، بهشون توصیه می‌کردن شما برید سمت شرکت‌های سرمایه‌گذاری یا هولدینگ‌ها، اونا خودشون پورتفولیوی سهام دارن و اونا خودشون ریسک سرمایه‌گذاری شما رو کاهش میدن. زمانی که شما وارد این حوزه از سرمایه گذاری میشیم، با یه سری افراد جالب آشنا میشیم، متوجه میشی یه عده از افراد کلا تخصصشون هولدینگه. یعنی ما الان دانشجو داریم تو دوره آموزشی اومده اصلا سهام انتخاب نمیکنه، فقط هولدینگ و شرکت سرمایه گذاری میخواد. یعنی پورتفوی سرمایه گذاریش فقط هولدینگ و شرکت سرمایه گذاریه. یه سری مزایا داره، یه سری معایب داره، مطابق روال آموزشی ما نیست. ما میگیم آقا 2-3 تا هولدینگ خوب تو سبد میتونه خوب باشه، دایورسیفاید میکنه، تنوع بخشی میکنه، ریسک سرمایه گذاری میاره پایین، تنوع تو صنعت و تنوع تو تعداد سهام رو بالا میبره. اما اینکه شما بخوای کلا بری تو هولدینگا خیلی جذاب نیست. ولی افراد متخصص هولدینگ ها هستند که فقط هولدینگ ها رو ترجیح میدن. حالا یعنی چی؟ حالا شما وقتی که مثلا یه تاسیکو به عنوان یه سهمیه انتخاب می‌کنی به عنوان یه هولدینگ و شرکت سرمایه گذاری، ببین چند تا شرکت داری: فامیلی، فبا، هنر، فولاد. خود فولاد و معادن داره، که گل که چاد هم داره، ولی و معادن دوباره که گل، که چاد، که گوهر، که نور داره، شاملا، که خاک، کپشیر، که زغال، که لبن. این فقط 7 تا شرکت، معذرت می‌خوام 12 تا شرکت بورسی شد. یعنی شما یه شرکت گرفتی اما 12 تا شرکت داری. برای همه‌شون صادقا شما با داشتن یه شرکت 12 تا شرکت انگار داری. خب این ریسک سرمایه گذاری شما رو به شدت میاره کاهش میده. بریم سراغ شرکت دیگه. و الماس عمده سبدش کوثر پی بیش بالاست، اما مابقی سبدش جذاب. مثلا این تیپیکو رو میبینید، این تیپیکو هولدینگ دارویی تامین اجتماعیه، اینم زی مجموعه شساس. و صندوق رو بررسیش میکنیم. صندوق بازنشستگی کشوری یکی از شرکت‌های سرمایه‌گذاری چند رشته‌ای خوب تو کشور ماست که رقیب تاسیکو هم چون هم ارزش بازار تاسیکوه. اقتصاد نوین رو داره، کاشی حافظ رو داره، سیمان ارومیه، بانک ملت، فباهنر، پتروشیمی، موبین، یوتیلیتی محور، شبلیس، اورساز، تیپیکو رو عرض کردم، کچاد، سنگ آهن، شتران پالایش، پارسان هم یه هولدینگ پتروپالایشی تو کشور عزیزمونه. به اینم حالا میرسیم. حالا و الماس سبدش اینه 17 اصلا نسبت سبدش گرونه، مطالبات به دارایی‌اش کمه، تقسیم سودش یه مقدار پایینه، افت تقسیم سود رو هم داشته. سبد غیر بورسی خاصی هم نداره، عمده سبدش سبد بورسیه. و صندوق سبدش چیه؟ عمدهش پتروشیمی جمع و نوریه. پس و صندوق اومده تو صنعت پتروشیمی سرمایه گذاری کرده. سهم سوم شبنا پالایشگاز، چهارم شرانو روانکاره، پنجمی فسبا آهن اسفنجیه تو زنجیره فولاده، شخاک پتروشیمی، شکبیر پتروشیمی، شپاس همینی که در زمینه غیر و ایناسی هم مطالبات به دارایی زیاده، هم حاشیه سودش کمه هم کیفیت سودش کمه، اما شرکت خیلی جالب سود نقدی محور هم هست.
ایران خودرو رو داره، سیمان ساور رو داره، شفن پتروشیمی، کگل سنگ آهنه. این تقریبا 88% سبدشه. پس هلدینگ سرمایه گذاری و صندوق روی کرده سرمایه گذاری تو صنایع متفاوت داشته. هر کدوم از اینا روی کردشون متفاوته. این تو پتروشیمی، پالایشی، روانکار، آهن، ولی محور خودرو هم مثلا کوچولو داره، سنگ آهن هم داره، ولی محوریت سیمان هم داره. محوریت پتروشیمیه. حالا وقتی که شما میبینی صنعت پتروشیمی سنتیمتر مثبت داره، متوجه میشی که این هلدینگ هایی که بیشتر پتروشیمی دارن اوضاعشون اوضاع خوبیه. حالا اینم ارزش بازار 65,000 میلیارد، حقوق سازمان سهام 14,000 میلیارد، بهای تمام شده سبد 10,000 میلیارد، ارزشش رو 100,000 میلیارد. ببینم 10 برابر شده. بعد این پی به 80 سرنوشت 77%، مطالبات به داراییاش معقوله، تقسیم سود بالایی داره. حالا این تقسیم سود عددش بالاتره. عددش نسبت به تاسیکو بالاتره. ببین سال پیش 12,000 میلیارد، امسال 9,800 میلیارد. چرا؟ به خاطر اینکه سبدش تو صنایعی که تقسیم سودشون بیشتره. تاسیکو تو زنجیره ارزش سنگ آهن که گل کچات سالی 2 بار افزایش سرمایه میدن، هر چی سود تقسیم کنن تو افزایش سرمایه ازت پس میگیرن. فولاد هم تقسیم سودش نصفه، فامیلی هم تقسیم سودش 40%. اون سود سهام کمتر میگیره، سود سهام کمتری هم پرداخت میکنه. این نه، این اومده توی صنعت پتروشیمی، مثلا نوریجان بزرگترین پتروشیمی کشور عزیزمونه. خب این 35,000 میلیارد برآورد سودسازی امسالشه. خب این یه تقسیم سود قابل توجهی داره و این 14% سبدش نوریه. خب این خیلی متفاوته. یا شبنان 60% تقسیم سود داره، شارنو تقسیم سود 90% داره. خب اینا باعث میشه که این شرکت سرمایه گذاری میزان تقسیم سودش بیشتر بشه. و اگر من نسبت دی به پی رو بخوام حساب کنم، حالا 10,000 میلیارد تقسیم بر 65,000 میلیارد میشه 15%. ریت 15% سرمایه گذاری شما کردی، 15% سال اول سود نقدی گرفتی. ریت بدی تو هلدینگ ها نیستش و این خودش به نوبه خودش تو هلدینگ ها واقعا جذابه. و صبحان که عرض کردم خودش یه هلدینگه، چی داره؟ و قدیر، سبا، ببین جفتش هلدینگ ها، و خارز هلدینگ، شاملا، اقتصاد نوین، رایا، شبهرن، شنفت جفتش روانکاره. زکوسر حالا چیزه، شستا بزرگترین هلدینگ سرمایه گذاری ماست، بهش میرسیم. فامیلی، زشکزا تو زراعتی ها، این هم نسبت های خوبی داره. خودکفا اصلا هم خودکفا نیست، مثل اون اسم بانک آینده است. مثل بانک آینده چند سال پیش میگفتم این تنها چیزی که نداره آینده است. و آتی خودش سرمایه‌گذاری آتی دامن خودش هلدینگه که خودش عمده سبد شیرانه، اونم حالا میرسیم بهش. خلاصه این سبد سرمایه‌گذاری وسوپانه. این چی داره؟ 37% نسبت سبدش گرون معامله میشه، مطالبات کمی داره، تقسیم سودش هم کمه. حالا چرا شرکت‌ها مطالباتشون کمه، تقسیم سودشون کمه؟ چون عمده درآمد عملیاتیشون سود سهام نیست، عمدتاً خرید و فروش سهامه. هم محدودیت تقسیم دارن، هم اصلا دلشون نمیاد که نباید هم این کارو بکنن، چون خیلی از این سودا سود عملیاتی نیستش که تورمیه. یعنی در واقع خیلی از این تقسیم سودها در شرکت‌های سرمایه‌گذاری و هلدینگ ها منجر به کوچیک شدن شرکت سرمایه‌گذاری میشه. وسنا یه شرکت با سه صابون ها، سه ها رو دقت کنید، سه وقتی متفاوت میشه شرکت دیگه میشه. وسنا با 3 صابون عمده سبدش اقتصاد نوینه. کسی وسنا رو دوست داره انتخاب بکنه، انگار داره اقتصاد نوین سرمایه گذاری میکنه. خب پی به 80 سرنوشت 85%، مطالبات به دارایی نداره، تقسیم سودش هم تو سال 4 بدک نبوده، سبد غیر بورسی خاصی هم نداره. در کنار اقتصاد نوین بانک ملت و شبدیس و پاک یادت نره هم داره. پس وسنا هلدینگ تک شرکتیه. ما تو بازار یه سری هلدینگ های تک شرکتی داریم، مثلا آتی دامن عمده سبد شیرانه، شیران هرچی بشه آتی هم همون میشه. وسنا عمده سبدش اقتصاد نوینه. ببین 3,000 میلیارد تومان اقتصاد نوین، اصلا بانک ملت و شبدیس و بپا از نقشی تو سبد ندارن. هر آنچه که تغییرات اقتصاد نوینه، تغییرات وسنا هم به همون صورته. و که بهمن نام سوالات فلسفی شماست. ببین پی به 80 سرنوشت 60% نسبت جذابیه، میبینی ارزونه. مطالبات به داراییش خوبه، تقسیم سود نداره، سبد غیر بورسی هم نداره. حالا چرا ارزونه؟ علت داره. این عمده سبدش کاوه و اسیناش جفتشون از پیر شده‌های تا شدن. کاوه تو زنجیره ارزش فولاد بنده خدا جز سهم‌های پیر شده تا شده است،
حسینا تو صنعت حمل و نقل به خاطر تحریما و اتفاق تلخ بندر عباس و سایر ریسک‌های سیستماتیک پیر شده تا شده است. ولی پارسان و فامیلی و بانک ملت نجاتش دادن. همکاران سیستم اوضاعش بدک نیست. همکاران سیستم خیلی جالبه، پول مازادش رو داره میره طلا میخره. فارس افق کوروش، قکوروش همین چیز است، روغن تولید میکنه، ذرت رو شاسی میذاره. و یوتیلیتی پتروشیم موبیل هم داره. این 69% سبدش این سهماست. پس علت این که وک بهمن ارزان است این است که سبدی هستش که در حال حاضر ریسک روشه. ما به این سهمایی که به این صورت هستن میگیم سهمای آب نمکی. میگیم اینا رو باید بذاری تو آب نمک که نگنده. شما از آب نمک در همه جای زندگیتون میتونید استفاده کنید. و کاربردهای بسیار زیادی داره که در این مجال نمی گنجه و نمیخوام هم بگنجه. و که به من از نظر پی به 80% نویش جذابه، چون سبد پیر شده تا شده است. اینا باید هم سبدش هم خودش بره تو آب نمک، تریس کنی، تریس نمانده ایرم رصد کنی. ببینید زمانی که ریسک سیستماتیک برچیده شد، حمل و نقلی ها جذابن. چون حمل و نقلی ها حسینا و ایتاید بزرگترین هاشن در زیر سایه چتر هلدینگ هیکشتی. اونم بزرگترین شرکت حمل و نقل و هیکشتیه. بعد هتاید و حسینان، بعد دیگه میری تو ریل و قطار و دوچرخه و تیوب و اینا. و که بهمن این شکلیه. باید توی چیز باشه، تو آب نمک باشه، یا اون سهم کاوه یا فسبا یا فقدی، کل زنجیره ارزش فولاد باید تو آب نمک بمونه تا اینا حاشیه سودشون درست بشه. فعلا یه مقدار سنتیمنت مثبتی رو اینا وجود نداره. و هامون یکی از شرکت‌های زی مجموعه سبا هستش که خود سبا برای تامین اجتماعیه. و هامون عمده سبدش تاسیکوه. می‌بینیم یعنی شرکت سرمایه گذاری خودشون هلدینگ دارن. ببین تاسیکو و صندوقو داره. ببین الان داری آشنا میشی با من، یعنی همراه با بنده داری میای جلو، متوجه میشی که آقا افراد حرفه‌ای سبد چیدن‌های اصولی به چه صورتیه. وقتی بنده به شما میگم آقا شرکت‌های درست حسابی، سبدهای درست حسابی 2-3 تا هلدینگ دارن، ببین پارسان هم داره. یعنی اینا به عنوان شرکت‌های سرمایه‌گذاری خودشون تو سبد سرمایه‌گذاریشون 2-3 تا هلدینگ دارن. پس کار عاقلانه. این لایف خیلی دید خوبی بهت میده. و هامون، تاسیکو و صندوق، پارسان 3 تا هلدینگ داره. حالا فامیلی، شبدی، سفارس، خود سفارس هلدینگ سیمانیه و شبنام پالایشیه. این تازه 55% سبدشه. این خیلی سبدش خوب شده. قدیم عمده سبدش بانکی بود، تغییر رویه داد خوب شد، ولی 50% نسبت سبدش گرونه، طلبی نداره، تقسیم سود بالا. حالا وقتی شما شرکت‌های زی مجموعه تامین اجتماعی رو بررسی می‌کنی، چه شرکت‌ها چه هلدینگ‌ها همه تقسیم سود بالاست. چه تو خودش هستا چه زی مجموعه‌اش هستا. به خاطر اینکه می‌خوایم حقوق بازنشسته‌ها رو بدیم، حقوق بازنشسته‌ها رو هم بدیم، اونایی هم که خیلی باز شدن می‌خوایم حقوق اونا رو هم بدیم. برای همین تقسیم سود باید بالا باشه که بتونیم حقوق اونا رو پرداخت بکنیم. سبد غیر بورسی خاصی نداره، رشد تقسیم سود خاصی هم نداشته. اما شرکت سرمایه‌گذاری رزقله است، 1300 میلیارد تومانه. بهای تمام شده سبدش 970 میلیارد، ارزش روز سبدش 955 میلیارد. یعنی چی؟ آفرین. این جذاب نیست. و پویا پی به 80% نویس 115%، 15% نسبت سبد گرونتره. چی داری؟ عمدتاً تامین سرمایه امیر رو داری. تو تامین سرمایه ما نسبت‌ها رو همه رو بررسی کردیم. لوتوس نسبت‌های بهتری نسبت همشون داره، بعد امینه. حالا این عمده سبدش امینه. ببین وقتی میایم و الماس رو می‌بینیم میگیم عمده سبدش کوثره، میگیم خب ما مشکل پیدا کردیم. اینم با عمده سبدش ما مشکل پیدا می‌کنیم. ولی مابقی سبد بدی نیستش. حالا ما با ریشمک هم یه مقدار مشکل داریم، یعنی فعلا مورد تایید ما نمیتونه باشه. زکوسر مورد تایید فعلا نمیتونه باشه، ولی مابقی سبدش بد نیست. ببین دوره خودش دوره چند تا هلدینگ داره. فارس بزرگترین هلدینگ پتروشیمیه، 60 بزرگترین شرکت سرمایه گذاریه. وقدیر خودش یه هلدینگ خیلی بزرگه که وقدیر وکه قدیر داره و سه قدیر، پارسان داره و پارس، به اونم حالا میرسیم که حالا دوباره وکه قدیر هم داره و قدیر هم داره، پارسان هم داره و دیگه هلدینگ دیگه ای نداره، دیگه تک سهمن. و پویام 1900 میلیارد رزقل شرکت کوچولوه، سبدش بهای تماشای 1000 میلیارد، ارزش روز 1700 میلیارد، مطالبات نداره، تقسیم سودش کم کرده و اینم وضعیتش به این صورت هستش. حالا اینا به چه شرطی رشد میکنن؟ به شرطی که سبدشون رشد کنن دیگه.
سیتکو یکی از هلدینگ‌های سرمایه‌گذاری در زمینه سیمانه. 46% نسبت سبدش گرون معامله میشه. سیمان کرمانو داره، ساروجو داره، سه شمال، سه مازندرانو داره آقا، سه قاین، که گوهر، ساراب، فهمیدی؟ این هم سبدش سبد بدی نیستش، ولی نسبت سبد 46% گرونه. نسبت مطالبات به دارایی‌ها در این شرکت هلدینگ سیمانی 23% خوبه. تقسیم سودش هم بدک نیستش. 2300 میلیارد تومان به 22000 میلیارد تومان دیو پیش میشه 10%. یک مقدار کم هستش. بنده میام سراغ هلدینگ‌ها فقط. مدیریت یه شرکت سرمایه‌گذاری تو بورس ماست. دوباره ببین وصندوق داره، اینم فهمیدی؟ وصندوق، کاسپیان داروییه، اقتصاد نوین، شبنا، بانک ملت، شرانول، تاپیکو هلدینگ پتروشیمی تامین اجتماعیه. وقدی رو عرض کردم، شخاک پتروشیمی، فارس بزرگترین هلدینگ پتروشیمی، کچات فولاد و مهان دوباره شرکت سرمایه‌گذاری میبینیش. شصبا روانکار، شبندرم که پالایشیه، 91% سبدش اینه. سبد بسیار متنوعی رو داره. اینم رزقل بچه است، 1200 میلیارد تومانه. پی به 80% نویش تقریبا به قیمت مطالباتی نداره. تقسیم سودش هم بدک نیست. روش تقسیم سودش هم بدک نبوده. مثلا شما به جایی که بخوای بری کل این سهم‌ها رو بخری، یه دونه نماد مثلا شرکت هلدینگ یا سرمایه‌گذاری انتخاب می‌کنی، دیگه نیاز نیست بری همه اینا رو بخریم. حالا چرا؟ چون این خیلی هم تنوعش زیاده، یعنی عددهای نزدیک به همه، ولی خب عمده سبدش و فامیلی و وصندوق تحت تاثیر قرار میده. بعد کاسپیان، اقتصاد نوین و شبنا و بانک ملت و شرانول خیلی مهمه دیگه. بعد میاد اینا رو به پایین میره، ولی سبد سرمایه‌گذاری سبد بدی نیستش. حالا 290 میلیارد تومان تقسیم کرده روی 1200 میلیارد تومان، دیو پیش هم 24%. نسبتش نسبت بدی نیستش، کیفیت سودش هم خوبه. اگر این شرکت سرمایه‌گذاری درصد تقسیم سودش رو بیاره بالا، میتونه تو دسته شرکت‌های سرمایه‌گذاری نسبت‌های برتر طبقه بندی بشه، چون سبد خوبی هستش و مشکل فقط وصندوق رو بررسی کردیم دیگه. عمده سبدش پتروشیمی هست. پتروشیمی باید اوضاعشون اوضاع خوبی باشه. مثلا جای وصندوق تاسیکو داشت، این تقریبا میتونیم بگیم که یکی از هلدینگ‌های، یکی از شرکت‌های سرمایه‌گذاری تیرخلاص خوب بازار بود. فقط الان شخارکش تحت فشاره که اوضاع یه مقدار سختی شده، وگرنه مابقی سبدش ایرادی نداره. پترول یه شرکت سرمایه‌گذاری که همیشه ارزون معامله میشه. اینم علت داره. چرا؟ کرمانشاه عمده سبدشه که الان کرمانشاه اوضاع خوبی داره، تو اورسازاست. پتروشیمی جمع اینم داره. پس میفهمین که پترول با وصندوق یه رابطه‌ای با هم دارن. رابطه قانونی ها، فکر جای خراب نره. شلور یه شرکت اورساز بسیار کوچکه که اینم عمده سبدش همین ستاست: کرمانشاه جمع شلور. ببین چه بازار رو دقت می‌کنی اون پشت اون ته دیگه. بعد نوریجان رو داره، شعاروم رو داره، ممسنی رو داره، کازرو، پارس، آریا، بوالی. اونا دیگه خیلی تاثیر تو سبدش ندارن. شلور زیانده از پس هزینه‌های مالی و تحصیلات مالی که گرفته، هزینه‌های تامین مالی که کرده بر نیومده و زیانده. جم پتروشیمی بد نیست، پی بی 10 معامله میشه. کرمانشاه الان تو اورسازا اوضاع خوبی داره، هم خبر معافیت مالیاتیشون اومده، هم آخرین گزارش مالی بدی نبوده. پترول شرکت پیرمردی ارزونه که عمدتاً خیلی ثبات و سکونش زیاده. 16000 میلیارد معامله میشه، خیلی هم نسبت سبدش 60% دیگه، 50-60% نسبت خیلی خوبیه، نسبت سبدش ارزان‌تر هم هست، ولی مطالبات به دارایی‌ها زیاده، تقسیم سودش کمه. 1000 میلیارد تقسیم میکنه، 1000 میلیارد تقسیم بر 16000 میلیارد تومان میشه 6%. درصدش کمه. وسکاپ اینم یه شرکت سرمایه‌گذاری جالبیه. اینم به قیمت سبدش معامله میشه، طلبی نداره، تقسیم سود این پیر شده کمه. این پیر شده اگه تقسیم سود 99% داشت، جزء شرکت‌های سرمایه‌گذاری و هلدینگ‌های جالب میشد. سبدش رو ببینید، سبد جالبی داره. عمده سبدش نوریجان، فولاد مبارکه اسمونس، شیراز دومین نورساز بعد از شبدیسه. سفارس خودش هلدینگ سیمانی درجه 1 با هم بررسی میکنیم. شبنا پالایشی بزرگترین پالایشگاه کشورمونه. پتروشیم پارس رو داره، شبندر رو داره. شبندر بعد از شبنا بزرگترین پالایشی، بانک ملت بزرگترین بانک، شبهرم بعد از شصبا بزرگترین روانکاره، فارس بزرگترین پتروشیمی، تیپیکو هلدینگ دارویی تامین اجتماعی،
بانک یک سلاجقا رفت تو پای من بانک خاورمیانه رو داره. من میخواستم پامو بندازم دور گردنم چون جا نبود و فامیلی رو داره. تازه این همه اینایی که من خدمتتون عرض کردم 13,000 نصف سبدشه، یعنی خیلی سبد متنوعی داره. پس یه درس بزرگ بگیریم از این قضیه. شرکت‌های سرمایه‌گذاری و هلدینگ‌ها دو تا رویه دارن، یا میان تنوع شرکت‌ها و تعدادشون رو زیاد میکنن و خیلی یه وزن زیادی به یکی دو تا سه تا سهم نمیدن، یا نه یه سریشون میان به یه سری از شرکت‌ها و سهم‌ها وزن زیادی میدن. و این رویکرد سرمایه‌گذاری رو شما هم میتونید در پیش بگیرید. یعنی شما انتخاب بکنید که دوست داری تعداد سهام‌های زیاد داشته باشی با مبلغ سرمایه‌گذاری نزدیک هم. ببین پورتفولیو ارزش روز رو ببین تقریبا شبیه همدیگه هستن، بین 200 میلیارد تا 300 میلیارد می‌بینیم. ولی مثلا شما میای همین رو روی پترول مثلا نگاه می‌کنیم، می‌بینی این ستای بالایی خیلی عددش قابل توجه دیگه، اصلا بوالی مثلا نقشی رو پترول نداره. پس این یه رویکرد سرمایه‌گذاری هستش. اینو شما باید انتخاب بکنی که دوست داری مثل این گونه شرکت و سرمایه‌گذاری باشی یا مثل اون، یعنی یکی دو تا سه تا سهم وضع قابل توجهی تو سبد داشته باشه یا نه همشون وضع یکسان داشته باشه. این رویکرد سرمایه‌گذاریه که میتونه برای هر کسی متفاوت باشه. الان ببین مثلا آتی نوون 9400 میلیارد سبدش از 11000 میلیارد شیران، این یه رویکرد سرمایه‌گذاریه. وسنا عمده سبدش وناوین بود دیدیم. ولی یه رویکرد دیگه این هستش که شما بیای به جای مثلا 7 تا شرکت 70 تا شرکت داشته باشین همش ارزش بازار، و شما رسما اگر بتوانید که 5-6 تا از هلدینگ های خوب بازار تو سبدتون جای بدید، رسما 200-300 تا شرکت رو غیر مستقیم دارید. حالا یه حسنی که هلدینگ ها دارن، گفتم یه معایب و مزایایی دارن، کم کم میخوام اونم با شما آشنا بکنمتون. ببینید وقتی شما 5-6 تا شرکت داری ولی 250 تا شرکت رو رسما غیر مستقیم داری، یه حسنی داره دیگه. 200 تا شرکت نمیری مجمع و 200 تا افزایش سرمایه و 250 تا سود سهام و حق تقدم و این حرفا، کلا با 5 تا 6 تا در طرفی. این یه حسنشه، پس تنبلی خوبی داره. از اونورم ریسکش خیلی پایینه. الان میگه آقا پتروشیمی اوضاعش خرابه. خب خرابه که خرابه، ما 280 تا شرکت غیر مستقیم گرفتیم از طریق 5 تا هلدینگ. حالا پتروشیمی خرابه، مس که خوبه، فولاد که خوبه، مثلا لاستیکی‌ها که خوبن، سیمانی‌ها که خوبه. این به این صورته. پس شما نسبت به هلدینگ ها باید اشراف کامل نسبت سبدش داشته باشی و تنوع بخشی رو رعایت بکنی. الان این شیران داره، فامیلی، شبدیس، پارسان، شیراز کنو، ولسنم. خود ولسنم هم خودش شرکت سرمایه‌گذاری هستش. اینا همه زی مجموعه همدیگه هستن با اون نماد مدیریت و اینا. مدیرم حالا داریم، یه شرکت سرمایه‌گذاری مدیر هم ما داریم، اونم اینجا ما تحلیلش رو کردیم و اینجا خدمت شما فرستادیم. اینا اومد. و مدیر عمده سبدش ملته. این ملت با اون ملت فرق میکنه. خال محرویان سیاه و دانه فلفل سیاه، هر دو جان سوزن، اما این کجا و آن کجا. دومی جذابتره. ملت یه سری زمین داره پشت پارک ملت، فعالیت خاصی هم نداره. بعد پتروشیمی جمع داره و صندوق مدیریت فامیلی فولاد بانک ملت. میگه و صندوق پترول مدیریت و مدیر چقدر سبداشون نزدیک همه. آفرین، اینا با هم یه رابطه ای دارن. رابطه درست و اصولی هستش. شما از سبد سرمایه گذاری شرکت‌ها رابطه‌شون رو میتونید بفهمید. بعد وقتی که رابطه‌شون رو میفهمید و سبدشون رو اشراف پیدا می‌کنی، یه اصلی داره. شما دیگه نمیای که اینا رو اوورلپ بندازی، یعنی هی مثلا بیای اینا رو با هم دیگه بندازی. مثلا کسی که میخواد چند تا هولدینگ داشته باشه باید یه نکته رو بهش توجه بکنه که آقا اینا دیگه اوورلپ نداشته باشن، همشون مثلا هی تو سبدشون و صندوق نباشه، هی تاسیکو نباشه. این دیگه تنوع بخشی رو باید رعایت بکنید. در نتیجه افرادی که به صورت تخصصی هولدینگ ها و شرکت‌های سرمایه‌گذاری بررسی میکنن واقعا یه دیدگاه جامع و کامل و اشراف کلی دارن. حالا این لایو آموزشی داریم، از جز میایم بالا. یعنی روش آموزشی ما در این لایو روش استقرا در علم زیبای منطق هستش. ما داریم جزئی نگاه میکنیم. حالا تو لایوهای بعدی ما این دفعه قیاس میایم آموزش میدیم. این دفعه بالا نگاه میکنیم، میایم میگیم بچه حالا اون لایو رو که دیدید حالا بیاید این دفعه بالا نگاه کنیم. هولدینگ‌ها همشون اینا زی مجموعه‌شن، اینا فلانن، اینا صنایعن، اینا بهمانن. یعنی رسما توی لایو بعدی
ما یه همچین جنبندی اساسی برای شما میکنیم که شما بتونید متخصص تشخیص هولدینگ های سرمایه گذاری باشی. و امید به قیمت سبدش معامله میشه، مطالبات به دارایی 44%، 75% هم تقسیم سود داره. و امید یه هولدینگ سرمایه گذاریه که رسما تو 2 تا سند بیش از سرمایه گذاری کرده. یک سنگ آهنه، 2 سیمانه. وزن سنگ آهنش هم خیلی زیاده، که چات، که گل، که گوهر و سپه، اینا همه سنگ آهنی هستن. البته و سپهی که شرکت‌های سرمایه‌گذاری درجه 1 بازار بورس ماست که تنوع سرمایه‌گذاری خیلی خوبی داره. وهور برقی، سه هرمز سیمانی، پکویر هم که لاستیکیه. این 7 تا سهم 90% سبدش رو تشکیل میدن. و امید جزء هولدینگ‌های بزرگ صنعت سیمانه. معذرت می‌خوام، صنعت سنگ آهنه. از و معادن بزرگتره، تنوعش هم بیشتره به خاطر مالکیت بیشتره که گل، که چات، که گوهره. ولی و معادن تخصصی تر سنگ آهن رو بررسی کرده. پس هولدینگ ها یا مثل و معادن تخصصی یه جا سرمایه گذاری کردن، یا شرکت های سرمایه گذاری تنوعشون زیاده. این الان به عنوان یه شرکت سرمایه گذاری تنوعش تو سنگ آهن و سیمان و برق و لاستیک و اینا اینجوری، ولی خب وزن بیشترش باز همون سنگ آهن. 60 به قیمت معامله میشه. بابا جان اینو بدون، هی نگو زیر ارزشه. 60 همیشه به قیمت معامله میشه. بزرگترین هولدینگ سرمایه گذاری کشور عزیزمونه، نصف سبدش تاپیکوه. سیتا هولدینگ سیمانیشه، خیلی هولدینگ خوبیه. سیتا و سفارس 2 تا از هولدینگ های خوب تو صنعت سیمانه. شما اگه سیمانی ها رو بیای ببینی، سیتا، سفارس، سیتکو، سقدیر، 4 تا هولدینگ داری. سیتا و سفارس 2 تا از هولدینگ های بزرگ سیمانن که رسما این 2 تا تقریبا 20-25 تا سیمانی رو دارن. بعد هولدینگ سباس که خودش دوباره یه هولدینگ جذابیه، سباسش رو بررسی خواهیم کرد. بعد تاسیکوی که بررسیش کردیم، خیلی عالیه. ببین هکشتی برای 60 ساست، زی مجموعه تامین اجتماعی. تیپیکو هم هولدینگ داروییشه. شما تو هولدینگ های دارویی 2 تا هولدینگ بزرگ داری. یکی تیپیکو داری برای تامین اجتماعی، یکی برکت داری برای ستاد اجرایی فرمان حضرت امامه. هولدینگ‌های دارویی ما این 2 تان. حالا هر چی شرکت زی مجموعه می‌بینید تو 90% مواقع یا زی مجموعه تیپیکو یا زی مجموعه برکتن. خود برکت دوباره البرز رو داره، سرمایه‌گذاری البرز رو داره، خود سرمایه‌گذاری البرز گروه دارو صبحان داره و یه عالمه دیگه هولدینگ دیگه. اینا همه ارتباط دارن با هم دیگه. پس تیپیکو هولدینگ داروییشه، هکشتی حمل و نقلشه، تاسیکو مس و فولادشه، سوای هولدینگ سرمایه گذاری خیلی متنوعه، سیتا سیمانشه، تاپیکو هم پتروشیمیشه. پس میگن آقا 60 تنوع سرمایه گذاری و صنایع زیاده، درست میگن. واقعا تنوع سبد و سرمایه گذاریش بسیار بسیار زیاده. خودش هم مطالباتش کمه، تقسیم سودش هم بالا، 31,000 میلیارد هم آخرین تقسیم سودش بوده. 31,000 میلیارد به 211,000 میلیارد، پی به دیش 15%، دی به پیش. ریترن سرمایه گذاریش برای سال اول 15%. این به این صورته. پردیس، شرکت سرمایه گذاری پردیس 11% نسبت سبدش گرونه. این چی داره؟ فامیلی، تاسیکو، سفارس، 2 تا هولدینگ، یعنی هولدینگ سیمان 60 و قدیر. ببین دوباره 2 تا هولدینگ هست. بانک ملت، اقتصاد نوین. یعنی این ناقلا اومده چیکار کرده؟ فامیلی، بانک ملت، اقتصاد نوین رو انتخاب کرده، 4 تا هولدینگ هم گذاشته تو سبدش، خودش شده یه هولدینگ. وقتی میگم یه عده اهل هولدینگن، هولدینگ زیاد میگیرن، اینا ببین عمده سبد خودش اصلا کرده هولدینگ، ریسکش آورده پایین. ببین مبالغی که دارن مبالغ نزدیک به همیه، درنچه ریسک سبد ریسک کمیه. اینو چرا بچه‌ها اینجا سورد نکردن؟ بانک ملت بعد میومد رتبه 1 میشد تو پردیس. مطالبات هم نداره، تقسیم سودش هم بدک نیست. 300 میلیارد تقسیم کرده، 300 میلیارد به 1700 میلیارد، 18%. درصدش هم درصد بدی نیستش. حالا چرا درصدش درصد بدی نیست؟ علت داره. تاسیکو درصد تقسیم سودش زیاد بود، زی مجموعه تامین اجتماعی. سفارس درصد تقسیم سودش بالاست، 60 تقسیم سودش بالاست، مقدی هم تقسیم سود بالایی داره. این 2 تا سود سرمایه محور، فامیلی هم 40% تقسیم داره. این پردیس نسبت به سبدش فقط 11% گرونه. اگر درصد تقسیم سودش رو اینم بیاره بالا، مثل وسکاب میشه. اونم مثل این بود، پورتفولیوی خوب، درصد تقسیم سود بالا، مطالبات به دارایی‌های پایین، یه پورتفولیو متنوع و ریسک سرمایه‌گذاری پایین رو به شما ارائه میده. بهمن پی به 80% نویش 75%. مطالبات به داراییش معقوله ولی تقسیم سود نداره، این بده. عمده سبدش دیزل
خریزه ارسال خیلی عملکردش ضعیف شد. و بهمن، این هم خیلی جذاب نیست. ایران خودروه که زیانده ملت، همون که زمین داره پشت پارک ملت، و خریخته که اینم ریخت خاصی نداره. بنابراین علت بیارزونیش بی‌علت نیست، هیچ ارزونی بی‌علت نیست. این مثال زیبای قدیمی ها در اینجا استثنا صادقه که این ارزون بی‌علت نیستش. این علت دارم به شما ارزون میده. فکر نکن شما گرگ وال استریت یه چیز ارزون پیدا کردی. نه بابا، همه فهمیدن اینو. بعضی وقتا انسان سرشو میکنه توی برف، فکر میکنه که یه چیز فهمیده کسی نفهمیده. انسان کلاشو میکرد زیر برف، اون فهمیده که یه انسان که از این کارا نمیکنه. فهمیده یه چیزی، فهمیده دیگر نفهمیده. اشتباه داره میکنه. اکثر این مواقع شما فکر میکنید گرگ وال استریت، در صورتی که کبوتر وال استریت هم نیستی. شما داری اشتباه میکنی. قرب شکل مایل بشین، با دیگه محاسبات تو حساب کن و با یه افراد خبره مشورت تو حتما انجام بده. و توبا اسمش قشنگه. 20% نسبت سبدش گرونه، مطالبات به دارایی 5%، تقسیم سود آخرین مجمعش 70% خوب بوده، سبدش عمده ثوابش شبندر، اقتصاد نوین، بانک ملت، کچاد، پکویره، وک قدیره. وک قدیر هم بررسی میکنیم. این دوره خودش عمده سبدش که گوهره، که گوهر داره سنگ آهنیه، سه شرق هم داره. این هم سبدش سبد قشنگیه. تازه اینا 43% سبدش هم 57% سرمایه دیگه داره و این نسبت سبدش یه مقدار گرونتره. این 100 میلیارد تقسیم کرده نسبت 700 میلیارد تومان، دیو پیش هم 14%. این هم نسبتاش نسبتای بدی نیست. فقط رزقل بچه است کوچیکه دیگه، 700 میلیارد تومانه. مثلا ما الان دانشجو داریم که 2000 میلیارد تومان سبد بورسیشه، اون الان 3 برابر خودش و توباست و پورتفولیو خوبه. یه توصیه که دوست داشتم به تمام این شرکت‌های سرمایه‌گذاری و هلدینگ‌ها بکنم این هستش که مجوز خرید صندوق‌های طلا رو داشته باشید. صندوق‌های بخشی و صندوق‌های اهرمی این کارو میتونن بکنن. صندوق‌های اهرمی توی 6 ماه اول سال نسبت به خرید صندوق‌های طلا خیلی فعال بودن، ولی شرکت‌های سرمایه‌گذاری ما و هلدینگ‌های ما فعال نبودن و این کارو نکردن و این یه آسیبه. شرکت‌های سرمایه‌گذاری در پروسه قانونی طی بشن، مجوزش از سازمان مکرم معظم بورس هم بگیرن و صندوق طلا هم تو پورتفولیوشون جا بدن. شرکت سرمایه‌گذاری ملی ایران با نماد ونیکی، یکی از قدیمی‌های بازاره. شما اگه سابقه فعالیتت بالای 15 سال تو بورس باشه، یکی ونیکی رو میشناسی، یکی وقدی رو به عنوان هلدینگ، چون اون موقع عمدتاً همین دوتا بود، 60 تایی اصلا وجود نداشت. شرکت سرمایه‌گذاری ملی ایران معمولاً هم ارزون معامله میشه. یه سبد پیرمردی بامزه‌ای هم داره، خیلی تنوعش زیاده. مس داره، خودرو داره، پالایشی داره، پتروشیمی داره، روانکار، هلدینگ وقدیر، پخش البرز، پتروشیمی فارس رو داره، ارومیه، سیمان ارومیه رو داره، هلدینگ و معادن رو داره، فولاد مبارکه اصفهان رو داره، تاپیکو پتروشیمی رو داره، شبلی سوره‌ساز پتروشیمی، سخوز سیمان خوزستان. این گزارش آوارش خوب میاد. داروسازی سینا هم داره. این تازه 71% سبدشه. خیلی متنوع سبد ونیکی. دوره مالی 34 میلیارد تومانه. توی شرکت‌های 34 میلیارد بین 30 تا 35 میلیارد خیلی شما هلدینگ داری. مثلا ونیکی رو داری، سبا رو داری، ارزم به حضور مبارکتون وسکا یادم نمیاد سایزش چی بود. ونیکی رو داری، سبا رو داری. این شرکت چی بود که شتران و شارکو انداخت به شتران؟ و بانک رو داری. اینا شارکو انداختن به شتران، سودش هم خوردن و رفتن. یعنی تقسیم سود بالا کردن، پولش اصلا تو بورس خارج شد رفت. واقعا یعنی شتران پس انداز کرد، پول گذاشت تو بانک، قشنگ داد به اینا خوردن، تو بورس هم رفت بیرون. من نمیفهمم مثلا این چه کاری بود. حالا به ما چه ارتباطی داره؟ خدا رو شکر که ما هنوز زنده هستیم و میتونیم حس مال دنیا بزنیم. اطلاع البرز هوا انقدر کثیفه حد و اندازه نداره واقعا. اطلاع البرز تقریبا به قیمتش داره معامله میشه. این اطلاع البرز یه زمانی تأسیس شد، برای اون زمانی بود که اصلا سهام خزانه مجاز نبود. یعنی شرکت‌ها اجازه این که خودشون سهام خودشون رو بخرن نداشتن. در نتیجه شرکت‌ها می اومدن توی مجموعه خودشون یه شرکت سرمایه‌گذاری ثبت می‌کردن، کار سهام خزانه رو می‌سپردن به اون. بعد که سهام خزانه دیگه مجاز شد، رسما این شرکت‌ها نه تنها این کار رو انجام میدادن، بورسی هم شده بودن. نمی‌تونن میگن خب حالا جمعشون کنیم که
اینا اومدن یه رویکرد خیلی هوشمندانه ای انتخاب کردن، پورتفولیو رو متنوع کردن. اون محدودیتی که داشتن صرفا سهام مجموعه خودشون رو بخرن بفروشن و برداشتن، رفتن سراغ سهم‌های جذاب بازار. این الان عمده سوادش رو این کرده فامیلی، سفارس، فباونر، یعنی مس، سیمان، پتروشیمی، سنگ آهن، دسانکو، سوپانانکولوژی دارویی، بانک ملت، برکت همون هلدینگ دارویی که واکسناش خیلی رو نجات داد، پتروشیمی جم، روانکار و شقدی پتروشیمی پیر شده تا شده است. این هم به قیمت معامله میشه، مطالباتش کمه، تقسیم سوش افتاشه، ولی این هم به نوبه خودش جزو شرکت‌های سرمایه‌گذاری. و توکا سبدش توریل و توسکا که توکا هتوکا شتوکا که آذر، که هیچ کدومش مورد تایید ما نیستش. متوسط معاملاتی یه همچین سبدی رو این داره. و مهان هم شرکت سرمایه گذاری من خیلی خوشم میاد، خیلی با شخصیتن، خیلی با کلاسن. اس ام اس میزنم بیا مجمع، فردا صبحش هم اس ام اس میزنم واریز سوسهام برای انجام شده خودسواری، به همه میفرستن و خیلی شرکت با کلاس و شیکیه. خودش عمده سبدش و قدیر بانک ملت رو داره، سفاس باز شبنا البرز. این بیمه البرزه، ما بیمه ای اصلا کار نمی‌کنیم. اقتصاد نوین که گل و صنعت رو بررسی کردیم، هلدینگ بدی نبود. مارون پتروشیمی، وساخت یکی از شرکت‌های سرمایه‌گذاریه، این خود شرکت هلدینگ تو ساختمانه. بعد از سمسکن، نه این الان از سمسکن هم بزرگتره، وساخت از سمسکن بزرگتره. اینا هلدینگ‌های ساختمانی هستند. کچاد ما این اصلا دیوانه این به خدا میرسه. سخاش سیمان خاش هم داره، سخاش هم داره و سلام نامه تمام. و مهان پی به 80% نویش 100%. وقتی زیاد بورس بازی بکنی این شکلی دیوانه هم میشی، در جمع باش. خلاصه که این به این صورته. این هم سبد و مهان. سبد و مهان هم سبد بدی نیستش، واقعا جز هلدینگایی هستش که آدم دوستش داره، معمولا هم به قیمت معامله میشه. شرکت سرمایه گذاری مهر تازه از اولیه شده. این زی مجموعه وسپه، این زی مجموعه وسپه زی مجموعه و امیده. مهر 13% نسبت سبدش گرونه، ولی دقیقاً انگار یه وسپه کوچولوه، سبدش هم خیلی شبیه وسپه. و شرکت دوست داشتنیه. عمده سبدش فامیلی فولاده، سیمان داراب با نماد ساراب، که گل چبندر، شبنا، پارسان، کچاد و صندوق، وحور، شساق بهنوش که گوهر. این عمده سبدش 70% سبدشه. شرکت سرمایه گذاری دوست داشتنیه. این 140 میلیارد تومان تقسیم کرده. پی بی دیش هم بدک همچین نبوده، دیب پیش 13%، 14%. این کوچولو وسپه، انگار بچه وسپه. زی مجموعه وسپه هم هست. شرکت سرمایه گذاری خوبی هم هست، تازه وارد بازار بورس شده، از اولیه اخیر بوده و بنده میپسندم. کروی از اون شرکت های سرمایه گذاری که عمده سبدش فاسمینه. ببینید این دوباره تک محوری شد. وقتی فاسمین اوضاعش خراب باشه این اوضاعش خرابه. فراور، فساب، کشق، سایر سهم‌های سبدشه که دوباره فراور بعد از فاسمین سبدش قابل توجه، ارزون داره معامله میشه، ارزون بی علت نیست، این علت داره. فکر نکنی گرگ وال استریتی که کبوتر وال استریت هم نمیشی. فارس یکی از بزرگترین هلدینگ‌های سرمایه‌گذاری، بزرگترین دیگه، اصلا این بزرگترین هلدینگ پتروشیمی کشورمونه. 900,000 میلیارد تومان، 83% نسبت سبدش گرونه. چرا؟ چون جزء معدود شرکتایی که سبد غیر بورسیش هم بازار ارزش براش قائله. عمده سبد پتروشیمی نوری، شگویا، بوعلی، مبین، بفش، پارس. تازه اینی که ما برای شما نشین 96% سبد بورسیشو فقط نوشیم. خیلی این شرکت بزرگه. زمانی که شما خبر اینو میشنوید که دلار نیما حذف شد اسمش دلار سنا، یا دلار سنا اسمش حذف شد دلار مرکز مبادله، دلار مرکز مبادله حذف شد اسمش شد دلار ثانویه حذف شد مثلا چی و این دلار گرون شد، اینا چون پتروشیمی عمده ساداتو داره، هلدینگ‌ها تقاضا براشون زیاد میشه. اولین بزرگترین هلدینگ فارس، بعد تاپیکوه. این الان بزرگترین شرکت بورسیمون هم هست، اول فارس بعد فامیلیه. این واقعا بزرگه. و این یه شرکت داره به نام بندر امام، اون غیر بورسی، اونم اومده یه مقداری پیشخور کرده تو قیمتش و همیشه به همین صورت. درصد تقسیم سوی 37% مثل فارس و فامیلی میمونه و مطالبات به داراییاش خیلی زیاده. 51,000 میلیارد هم تقسیم میکنه که الان به نسبت 900 6% هستش. از اون سهمای بزرگ پیرمردی کم ریسک.
به تاپیکو رسیدیم. تاپیکو حالا چی داره؟ باز دوباره عمده سبدش فارسه. میبینیم نوری، مارون، جم، خراسان، تاسیکو، شرانون، شخاش، شفن. یعنی یه تاسیکو داره به خاطر اینکه اونم همگروشه، وگرنه این عمده سبدش پتروشیمیه. یه روانکار رو هم داره. تاپیکو خیلی سایزش بزرگه، 165,000 میلیارده و 87% نویش معاملهش مطالبه‌های زیاد تقسیم سود زیاده. 20,000 میلیارد تقسیم سود میکنه. 20,000 میلیارد تقسیم بر 165,000 میلیارد 12% دیو پیش هستش. خب تاسیکو از نصف تاپیکو هم کوچیک‌تره. هیچ موقع شما تاسیکو رو با تاپیکو نباید مقایسه بکنید. تاسیکو هلدینگ زیرمجموعه تامین اجتماعی تو زمینه مس، فولاد، طلا، نقره است. تاپیکو تخصصی پتروشیمیه. سه قدیر یکی از هلدینگ‌های سیمانیه. سدش سپاه‌ها، سه شخص، ساروش، سه کرد رو داره و این هم تقریبا 80% نویش. مطالبات به دارایی‌هاشو نوشتیم. تقسیم سود خوبی هم داره، ولی اندازه سفارس و سیتا اینقدر بزرگ نیستش. من حالا دوست دارم سبد سفارس هم به شما نشون بدم که شما اینجا ملاحظه بفرمایید که آقا سبد سفارس به چه صورتی بوده. فکر کنم عمده شرکت‌های سرمایه‌گذاری و اینم مثلا سبد سه مسکنه، سه شرق و سه جنوب و اینا با سه نقطه است. سالوند و سه پردیس و سه غرب و سه تران و سه رود. اینم شرکت سرمایه‌گذاری مسکنه، هلدینگ مسکنه در کنار وساخ تو زمینه ساختمونه. اینا همشون ارزونن به خاطر اوضاع رکود بازار مسکن. اگر مسکن را بیفته صنعت ساختمان هم مورد استقبال بازار واقع میشه و دو تا هلدینگ بزرگشه که وساخت یکی سه مسکنه و اینا هم جزء سهم‌های آبنمکی هستن. این چیه؟ پیدا شد. این هلدینگ سفارسه با سه دندونه، با سه نقطهش میشه ساختمونی، با سه دندونش میشه سیمان. عمده سبد سیمان آب یک، سه خوزه، سه فار، سه فانوس ساوه، سه بجنور، سه قبر، سه خزر، سه خاش، سه بهان، سه صوفی، سه مازن. اصلا 12 تا شرکت سرمایه‌گذاری 95% سبدش. این دیگه شما وقتی سفارس و سیتا رو داری یعنی رسما شطور کشته شده. سیتا رو براتون آوردم، سیتا رو هم بیارم به شما نشون بدم، سبدش رو ببینید به چه صورتیه اینا. حالا خود سیتا دوره عمده سبدش سه فارسه، سه صوفی، سه آروم، سه رود، ساوه، سه قاین، سه خوش، سه پاها. شما این دوتا هلدینگ سیمایی رو داشته باشید رسما میتونیم بگیم که اکثر سهم‌های سیمایی رو دارید. ما یه سبد وکه قدیر رو به شما نشون بدیم که گوهر فولاش فقدیر به موتور داره، عمده سبدش که گوهره، این هم در جریان باشید. یه سبد پارسان رو به شما نشون بدم. این سبد پارسانه. ببین پارسان یکی از هلدینگ‌های پتروپالایشی کشورمونه. 25% سبدش پالایشگاه، 75% پتروشیمیه. شبدیز، شبریز، شیراز، پارس، شبندر، شیراز، کرمانشاه، زاگرس، خراسان. ببین خراسان، کرمانشاه، شیراز، شبدیز 4 تا اورساز بزرگن، با شلورد میشن 5 تا اورساز، یعنی 4 تاشو داره، اون زیانده بوده. بعد شبریز پالایشگاه تبریزه، شبندر پالایشگاه بندرعباس، شیراز هم که پالایشگاه است. بعد اون پارس پتروشیم پارسه و زاگرس هم که متانولی بیچاره که حالا اوضاعش فعلا بهتر شده. این سبد پارسانه. پارسان یه شرکت هلدینگ پتروپالایشی. شما مثل پارسان کلا تو بورس نداریم، همین یه دونه است. بعد هلدینگ بالادستی پارسان کیه؟ و قدیره. این چرا این آورد؟ و قدیره. و قدیر پارسان داره، پارس داره، سه قدیر داره و که قدیر داره. خب این هم از این. من فکر کنم تقریبا تمام هلدینگ‌های بازار رو به شما نشون دادیم. 4-5 تا به درد نخورم داریم، یعنی به درد اصلا ادبیات با سیاست نمیتونم داشته باشم. به درد نخور که نه، یعنی اینکه کوچیکن اینا. مثلا کوچیکن اینجا داریم مثلا و توسا با 3 صابون. این عمده سبدش و صنعت و پایا و صبحان و اعتبار و جامی. ببین اصلا شرکت سرمایه‌گذاری خودش رفته سرمایه‌گذاری دیگران رو کرده. یکم آریان رو دارید که عمده سبدش بانک پاسارگاد و میتکوه که اینم 70% نسبت سبدش گرونه. یکم سمگا رو دارید که 3 تا شرکت داره که بانکی گردشگریش الان مورد استقبال بازار واقع شده. سمگا معمولا گرون نسبت سبدش. سرچشمه رو دارید، افق داره که باز اون معمولا گرونه. فامیلی فولاد هم داره، اینم نسبت سبدش 14% گرونتره. وسپه هم دارید که ما مثلا وسپه سوگلی شرکت‌های سرمایه‌گذاریمون رو به یه فرمت دیگه اصلا تحلیل می‌کنیم.
ما اینجا نگاهمون نسبت به این شرکت خیلی ریزه. میگیم آقا عمده درآمدش درآمد سود سهام، عمده سبدش فامیلی شبریز کچات پارسان که گل سارا فولاد مهر، مهر همون کوچولوی وسط مال اینه و امید و قدیر، چی خریده چی فروخته چقدر تقسیم میکنه، روند نویش چیه و سود سهام چقدر تقسیم میکنه. تو مجمع پیش رو 5000 میلیارد تومان صحبت از تقسیم سودشه و صحبت از سال دیگه 6000 میلیارده. حالا اینکه میتونه یا نمیتونه بستگی به عملکرد سهامش داره. و سپه یک جذابیت که داره 5000 میلیارد نسبت به 22000 میلیارد دیو پیش میشه بالای 20%. یعنی ریترن سرمایه گذاری بالایی داره، به قیمت معمولا معامله میشه، تقسیم سود بالا، مطالبات کم، عمده سبدش هم بورسی. یه غیر بورسی مهر رو داشت که اونم عرضه کرد و سلام نامه تمام. اینم برای هولدینگ و امیده که اینم و امید داره و امیدم اینو داره. اینو بهش میگم مالکیت تو در تو تلفیق باید اینا اصلاح بشه، تعدیلات تلفیقی نیازه. اینم از این. و امیرم داریم ما هولدینگ که عمده سبدش کاماست که خود کاما پی وی بالایی داره، برای این ارزونه. و امیر رو هم به عنوان یه هولدینگی که اینجوریه داریم و جامی رو داریم که این 30% نسبت سبدش گرونه، بانک تجارت، بترانس و مبنا، سرچشمه، دسوپو. ببین این سبد معلومه تقسیم سودش کمه. ببین تقسیم سود 29%. اصلا از سبد مشخصه که سود نقدی محوره یا سود سرمایه محوره. و از اونجایی که ما ریترن سرمایه گذاری برامون مهمه این به این صورته. خب فکر کنم گوهران هم اول لایف گفتیم. تقریبا شطور کار رو براتون کشتم. 90-95% شرکت‌های سرمایه‌گذاری و هولدینگ‌ها رو سبدش رو به شما نشون دادم. حالا یه جمع‌بندی بکنم با اینکه جونم رفت ولی مهمه. من اگر بخوام در بین همه این هولدینگ‌ها و شرکت‌های سرمایه‌گذاری 6-7 تاشونو به عنوان نمادهای هولدینگ‌های انتخاب بکنم که در سبد سرمایه‌گذاریم باشن، به این علت که این 5-6 تا هولدینگ تنوع سرمایه‌گذاری منو زیاد بکنم و هر کدوم یه ویژگی خاصی رو برای سرمایه‌گذاری من مهیا بکنن. کدومان؟ یعنی از بین همه این شرکت‌های سرمایه‌گذاری که در حال توی بازار فعالیت میکنن، من اگر بخوام 5-6 تا هولدینگ پیدا بکنم کدوما رو باید بذارم هم تنوع سبدم زیاد بشه، هم سود نقدیم مثلا خوب باشه، هم کیفیت سودشون خوب باشه، هم رسما تعداد شرکت‌هایی که با داشتن این 5 شرکت داشته باشم بره بالای 200-250 تا شرکت. اون 5-6 تا هولدینگی که میتونه در کنار همدیگه که همسانسازی نشه، موازی سازی نشه، یه کلمه قشنگتری بلد بودم الان دیگه یادم رفت، اون کلمه، اینا رو همدیگه اوورلپ نشن، اینا با همدیگه، اینا در کنار همدیگه مکمل خیلی خوبی باشن. اون چی میتونه باشه؟ شما اینو به من بگید. با توجه به آموزشی که من همه جام گرفتم، با توجه به آموزشی که تا به این ثانیه گرفتید از هولدینگ‌ها، 5-6 تا هولدینگ که اوورلپ نداشته باشه در کنار همدیگه یهو 200-250-300 تا شرکت رو بتونه پوشش بده، کدوماست؟ اینا در کنار همدیگه یه پک هولدینگ خوب باشه، یه پک شرکت سرمایه گذاری باشه. حالا دیگه اینا رو شما وقتی که قصد سرمایه گذاری دارید دیگه به دید وراس میخری. یعنی اینا دیگه حالا بفروشیم، بخریم، نگه داریم، بریم داخلش، بیایم خارج بشیم، کی رفت داخلش کی خارج شد، تکنیکالش چیه، ایچیموکو چی میگه، وضعیت ابر کمد چطوره، این حرفا دیگه نیست. شما دیگه اینجا نگاه هولدینگ محوریه، نگاه سرمایه گذاریه، نگاه این هستش که من در واقع مالک 250 تا شرکتم، 250 تا کارخونم. شما برای بچت میخوای سرمایه گذاری تو بورس بکنی، اگه تخصص نداری این یکی از راههایی بوده که به افراد توصیه میکردن. حالا در حال حاضر شما نهادهای مالی دارید، زیر مجموعه سازمان بورس، میتونی بری اونجا ازشون بپرسی، اونا برای تو پورتفولیو میچینن. اگه آموزش میبینی فشار آورده و این مغز میگه نو ریسپانس پیجی، ما اطلاعاتی دریافت نمیکنیم و چیزی از این اطلاعاتی که دریافت کردیم متوجه نمیشیم و قدرت تجزیه و تحلیل نداریم و نمیخوایم هم داشته باشیم. خب این دیگه پس راه چیه؟ راهش باید سراغ نهاد مالی. اگه نه میبینی نو ریسپانس پیجی هستش ولی میخوای اینو یاد بگیری، به کار بندازی، اطلاعات بگیری، آموزش ببینی، بسم الله، سایت مجموعه آموزشی روزمان در خدمت شما هستیم. دوره مستر فایس و FLM تلفیق شده، فاندامنتال،
با یه تخفیف ویژه که هیچ ربطی هم به بلک فرایدی نداره، ما خودمون اصلا تخفیف دادیم. بلک فرایدی برای کالا هستش نه خدمات، در جریان باشید. این دوره آموزشی 6 ماه کانال جامع بر سیستم مدیریت رایگان داره. ما در خدمت شما هستیم. اگر دوست داشتید آموزش برید، اگه دوست داشتید آموزش برید، دوست داشتید سرمایه گذاری بکنید، میرید سراغ نهادهای مالی زیر مجموعه سازمان بورس، به اونا میگید من چی میخوام، اونا هم به شما قشنگ راهنمایی میکنن متناسب با سوالاتی که از شما میپرسن، ریسک پذیری شما رو ارزیابی میکنن و شما رو راهنمایی درست انجام میدن. امید است زیر سایه پروردگار مهربان همیشه بهترین نصیبتون بشه. همیشه مشکلات و مسائل وجود داره، سعی کنید همیشه نیمه پر لیوان رو ببینید، سعی کنید همیشه با خدا باشید، همیشه دانا باشید و توانا باشید. بهترین نصیبتون بشه. هدف این لایو صرفا مسائل آموزشی بوده و هیچ جنبه معاملاتی نداره، ولی برای بنده کامنت بکنید 5 6 تا هولدینگ که در کنار هم قرار بگیرن 250 تا هولدینگ رو میتونه پوشش بده. کدام 5 6 تا هولدینگ هستن که اینها متناسب با این خروجی آموزش من ببینم خوب لگد کردم یا نه. براتون بهترینا رو آرزو میکنم. از دلمید. هر سوالی مشکلی دارید برای ما کامنت بفرمایید. تا لایو بعدی، خدا نگهدار.